روزی ادبیات جهان رو تغییر میداد. رمان‌ها انقلاب فکری به وجود می آوردند. انسان‌ها رو با درد افراد دیگری در سرزمین‌های دیگه حتی آشنا می‌کردند و نوعی فهم جمعی در نسل اتفاق می‌افتاد. این کار ادبیات بود. حالا برای چند صد سال بخوایم بگیم یا حتی چند هزار سال این نقشی بود که ادبیات به عهده داشت. اما امروزه پرسشی که مطرح میشه برای خیلی ها، چه بین ناشران چه بین مخاطبان، اینه که دیگه امروز کسی حوصله خوندن رمان نداره. در جهانی که پر از ریلز و شبکه‌های اجتماعی هستن، ویدیوها هستن، این الگوریتم‌ها هستن که دارن تعیین میکنن مخاطب به چه چیزی دسترسی داشته باشه و یا حتی سلایق رو میسازند. آیا میتونیم بگیم ادبیات دیگه کارش تموم شده و اصلا کاری نمیتونه برای دوران حاضر انجام بده؟ اما پرسش اینه که آیا رمان همچنان قدرت تغییر داره و یا فقط تبدیل شده به یک چیز لوکس، به یک چیزی که شاید بشه گفت روشنفکرانه است و خیلی هم با این کلمات روشنفکری و اینها یه مقدار چهره ادبیات، شخصیت ادبیات زیر سوال رفته، به خصوص برای ما ایرانی ها و تجربه هایی که داشتیم قبل از 57. یعنی ما قبل از جریان 57 ادبیات رو داریم نگاه میکنیم که بخشی از اون، نه همه اون، بخشی از اون به سمت بازسازی انقلابی رفت که ثمرش این چند دهه‌ای بود که ما تجربه کردیم و در سالهای اخیر هم داریم ما میبینیم که بخشی از ادبیات در دست حاکمیت جمهوری اسلامی قرار گرفته برای کنترل اذهان، برای سانسور شدن، برای در واقع خاموش کردن صدای مخاطب. حالا این بحث چه بحث شخصی و منطقه‌ای ما باشه، بحث میهنی ما باشه، چه بحث کلی‌تر، یک مسئله‌ایه که من میخوام توی این پادکست در موردش صحبت کنم. سلام، من رکسانا حمیدی هستم. به کانال نوشتن و شکستن خوش اومدید. در جهانی که پر از ریلز، ویدیوهای کوتاه، شبکه‌های اجتماعی، لایوها و حتی همین یوتیوب که بخوایم نگاه بکنیم، همه اینها در واقع داره تعیین میکنه که ما چگونه با یک محتوا مواجه بشیم، چند دقیقه رو براش قائل بشیم. مجبور میکنه که سازندگان مثلا ویدیوهایی در یک تایم مشخصی درست بکنن و یا به اونها میگه اگر میخواید دیده بشید، اگر میخواید مخاطب پیدا بکنید، شما باید از یک ساختاری که من به شما پیشنهاد میکنم استفاده کنین. چرا؟ چون میتونین با بیشتر کردن مخاطبتون، جذب مخاطب بیشتر، شما به درآمدزایی برسید. خب این اتفاقیه که توی پلتفرم‌ها داره رخ میده و خیلی ها به امید این که مخاطب بیشتری داشته باشن و حتی درآمد و پولی در این وسط به دست بیارن، وارد این فضاها میشن و خواه ناخواه ما در این مسیر قرار داریم. خیلی راحته، هر کسی یک گوشی در دست داره و میتونه با این گوشی، با این موبایل، با لپتاپ، با تبلت میتونه مدام تصویر ببینه، مدام ویدیو ببینه، افراد زیادی رو ببینه، جهانی رو ببینه که فردیت ها توش میتونن خیلی راحت شکوفا بشن و افراد زیادی از گوشه و کنار جهان در واقع میتونن در این فضا برای ما حرفی داشته باشند. به خصوص اینکه راحتی کار مدام داره بیشتر میشه. ترجمه های همزمان و یا امکان دیدن و استفاده کردن از محتواها بدون حتی متن و زیرنویس، فقط با زبان تصویر و یا مثلا لذت هایی که ما میتونیم به لحاظ بصری ببریم و حتی اون ترجمه ها
کاری که داره انجام میده بسیار با سرعت و بسیار متنوع، یعنی در یک اقیانوسی پر از محتواهایی که پایشون بر تصویره و ما میدونیم که تصویر هم نوعی روایته، یعنی تصویر در واقع برای ما داره یک قصه ای رو تعریف میکنه و اینطور نیست که وقتی صحبت از روایت بکنیم فقط منظور قصه باشه، داستان باشه، کلمه باشه. این اتفاق داره با تصویر، با ریلز، با ویدیوها هم رخ میده. میلان کندرا در کتابی که در مورد رمان نوشت و نقدهای بسیاری در اون هست، تحلیل‌های شخصی ایشون هست و یک کار پژوهشی میتونه محسوب بشه در مورد رمان، در انتها این سوال رو مطرح میکنه که آیا رمان از این پس هنوز عمرش ادامه داره؟ هنوز میتونه مخاطب رو جذب کنه؟ هنوز حرفی برای گفتن داره برای مخاطبی که این همه امکانات در دستش هست؟ آیا رمان مثل دوران گذشته است؟ اگر به خاطر داشته باشید، خب هرچی که به گذشته نگاه میکنیم امکانات بسیار محدود و محدود و محدود بوده. برای پیدا کردن یک کتاب و داشتن اصلا کتاب‌های زیاد خب خیلی امکانات محدودی داشتیم. برای شنیدن موزیک، به خصوص برای ما که در ایران زندگی میکردیم، همه چیز ممنوع، محدود و در واقع ناممکن به نظر میرسید. برای دیدن یه فیلم خیلی سخت بود که بتونیم یک فیلم رو پیدا بکنیم، مثل کشور دیگه که میفروشن مثلا کاست ها، موسیقی ها، قصه ها، کتاب ها، خیلی چیزها. بعد از 57 در واقع یک زیر و زبر شدن رو در فرهنگ دیدیم. حالا فکر کنین در موضوع جهانیش هم که بخوایم نگاه بکنیم و مسئله خودمون رو نبینیم، خب در دوران گذشته این امکان وجود نداشت مثل الان که ما در روی گوشی‌های موبایلمون صدها کتاب به صورت PDF داشته باشیم و امکان اینو داشته باشیم که بتونیم کتاب الکترونیکی بخونیم. کتاب‌ها کاغذی بود، امکان محدود بود، خریدها محدود بود و ما دسترسی زیادی به کتاب نداشتیم. اما الان همین در واقع ابزار تکنولوژی حتی کتاب‌های بیشتری رو برای ما به ارمغان آورده که به صورت الکترونیکی بخونیم. منظورم اینه که خب امکاناتی که امروز وجود داره بسیار زیاده و امکانات در واقع تعیین کننده سرعت هم هست. یعنی به ما میگه که خب شما میخواید یک فیلمی رو در 5 دقیقه، در 10 دقیقه، یک بحثی رو در 3 دقیقه بشنوید به صورت خلاصه وار، ساندویچی، خیلی سریع، و یا میخواید شما 3 روز 5 روز رو وقت صرف کنید که یک مطلبی رو بخونید از روی کتاب. حالا در ادبیات، در رمان، یک رمان رو مثلا در طی چند روز، حالا یک هفته شما بخواید بخونید. این بحث رقابت در زمان هم میتونیم بهش بپردازیم. اما اون چیزی که به نظر من داره اتفاق میفته اینه که گویی این رسانه ها هستند، گویی این پلتفرم ها هستند که دارن برای ما به نوعی دارن تعیین تکلیف میکنن که ما چه چیزهایی رو به سمتش بریم و از چه چیزهایی بگذریم. گویی اینها هستند که میخوان به ما بگن که خب رمان دیگه کارکردی نداره. شاید اونو بشه مثلا به صورت سریال فشرده، به صورت خلاصه توی یه ریلز تعریف کرد. اما اون اتفاقی که ما با خوندن کتاب، با خوندن ادبیات و رمان انجام میدیم دیگه در اون ویدیو، در اون ریلز 3 دقیقه‌ای اتفاق نمیفته. یعنی همه چیز کوتاه و سریع و مصرفی داره اتفاق میفته، در حالی که رمان، ادبیات میخواست ما رو وادار بکنه که برای مدت طولانی تری در ذهن کسی، در بطن اثری زندگی بکنیم. واقعا این رو باید بهش بپردازیم که برای قرنها ادبیات یکی از مهمترین ابزار
شکل دهی به فهم جمعی بودن. ملت‌ها حافظه تاریخی، اخلاق، عشق، زیبایی، جنگ، آزادی، حتی تصور انسان رو که از خودش میخواد یه تصوری داشته باشه، اینها رو از خلال روایت میساختند، توی روایت ها دنبالش میگشتن. رمان فقط یک مفهومی برای سرگرمی نبوده، یک فرمی برای وقت پر کردن و یا لذت و سرگرمی به حساب نمی اومده. نوعی تکنولوژی فهم ما بوده. وقتی ما مثلا در ادبیات کهنمون مثال بزنیم، داستان‌هایی رو میخونیم از مثنوی یا داستان‌هایی رو میخونیم از شاهنامه، خب ما در یک مسیر انگار پیچیده و سیم کشی شده‌ای برای فهم خودمون قرار میگیریم. انسان مدرن پیش از این که جهان رو از طریق تصویر و الگوریتمایی که خب داره تو این رسانه‌های جمعی داره منتشر میشه، تو این پلتفرم‌های جمعی داریم میشناسیم، جهان رو از طریق روایت میتونه بفهمه. این فقط انسان کهن نبوده که از این روایت استفاده میکرده، میبینیم انسان مدرن هم از این استفاده میکنه. چرا که در همه این پلتفرم ها، در تمام این تصاویر، نوعی روایت، چی تعریف بکنه، برای کی تعریف بکنه، آخرش چی بشه، نوعی به اصطلاح اون پله پله‌ای بودن، اون علت و معلول بودن، اون چیزی که ذهن رو به اصطلاح به سرانجام برسونه، یه نوع روایت که در همه اینها هست. خب در همین به اصطلاح ابزار جدید، در همین تکنولوژی جدید هست، همون چیزی که در ادبیات کهن بوده، همون چیزی که انسان کهن در ادبیات کهن اون رو پیدا می‌کرده، همین انسان مدرن هم از اون داره استفاده می‌کنه، از روایت، از طریق تراژدی، از طریق اسطوره، شعر. ما در دوران کهن این رو می‌فهمیدیم، چیزهایی رو می‌فهمیدیم، حتی بعدتر در رمان چیزهایی رو می‌فهمیدیم، می‌دیدیم نوع مواجهه انسان‌ها رو، دیالوگ‌های انسان‌ها رو، رفتارهای انسان‌ها رو نگاه می‌کردیم. این تکنولوژی فهم ماست، همون چیزی که در رمان داره اتفاق میفته. خب توی دوران‌های کهن از طریق ادبیات همیشه ساخته شده. اما امروز در عصر پلتفرم‌ها این پرسش جدی مطرحه که آیا ادبیات هنوز توانایی اثرگذاری بر آگاهی جمعی رو داره؟ در جهانی که توجه انسان به واحدهای کوتاه، سریع و خیلی مصرفی خیلی متمرکز شده، آیا میتونیم بگیم که میشه با یک رمان تخیل یه جامعه رو در واقع ساخت، تغییر داد؟ میشه آدم‌ها رو به سمت دیگری‌ها متوجه کرد؟ خب در جهانی که امروز ما درش به سر میبریم، شبکه‌های اجتماعی برخلاف ادبیات بیشتر روی واکنش‌های خیلی فوری و آنی متمرکز هستند. مثلا خشم، شوک، طنز، ترس، هیجان، قضاوت سریع و همه اینها در دوران حاضر خیلی متداوله و توی این مثلا ریلز ها، ویدیوها، این خیلی متداوله که ما این واکنش ها رو میبینیم. اما در رمان، در ادبیات همچین چیزی وجود نداره. ما اونجا بر مکث، بر پیچیدگی، بر تأمل اونجا قرار داریم و این امریه که توی اون ساختار سریع و فوری و مصرفی وجود نداره. یعنی تأمل‌های آنی و زودگذرن، مصرفی هستن، خیلی از اونها محدود و مصرفی هستن. اما توی رمان، وقتی که رمان میخونیم، وقتی داریم یه داستان رو میخونیم، حتی وقتی داریم امروز ادبیات کهن رو میخونیم، همین رو داریم پیدا میکنیم و اینجاست که تکنولوژی فهم در رمان، در ادبیات وجود داره. کاری که ادبیات میکنه، کاری که رمان میکنه، اینه که انسان رو مجبور میکنه
که در فهم کسی اون شخصیت‌های داستان زندگی بکنه برای مدتی شاید طولانی تر، مثلا برای 1 هفته در فهم کسی زندگی بکنه، دلایل رفتارهاشو ببینه، کنشهاشو ببینه و رنجهاش رو بشناسه، شادیهاش، بدیها، خوبیهاش رو ببینه، خودش از بیرون به کسی نگاه بکنه و اون رو قضاوت بکنه، شناسایی بکنه و این نقطه‌ایه که فهم جمعی رو عمیق‌تر میکنه. یعنی هرچی که به سمت رمان میریم، هر چقدر که اون آدم‌ها رو توی رمان‌ها باهاش زندگی میکنیم، باهاشون نزدیک هستیم، در واقع این جاییه که به ما کمک میکنه که دیگران رو ببینیم، دیگری ها رو متوجه بشیم. شاید به همین دلیله که خیلی از این نظام های توتالیتر، تمامیت ها، اینها از رمان، از ادبیات هراس دارن و سعی میکنن این نظام ها که ادبیات مدل خودشون درست بکنن. یعنی حتی اون به اصطلاح روایت ها، اون چیزی که داره نوشته میشه در فهم یک شخصیت، برای اینکه اون شخصیت ساخته بشه، روی اونها کار میکنه و توتالیتر نمیخواد آدمهای واقعی در رمانها وجود داشته باشن. آدمهایی که وجود دارن نمیخواد وجود داشته باشن، اینا رو میخواد به صورت دست و پا بریده نشون داده بشه و بر همینی که سانسور کاری که انجام میده، گذشته از این که فقط یک صحنه رو حذف بکنه، میتونیم بگیم فرد رو به شکل آدمی که اعضای بدنش بریده شده و نوعی آدم دفرمه هست، نوعی آدم ناشناخته هست به ما نشون میده. دلش میخواد اینطوری نشون بده، دلش میخواد آدم‌ها خیلی فریز شده باشند و این فهم رو از اینجا مختل میکنه. سانسور با فقط برداشتن یک کلمه یا یک تصویرهای به اصطلاح خاصی اتفاق نمیفته. با قیچی کردن رابطه فهم آدم‌ها که در ادبیات داره اتفاق میفته، اونجا کار میکنه. بر همین ما میبینیم که در حکومتی مثل جمهوری اسلامی روی ادبیات بسیار سرمایه گذاری میکنه، کلاس‌های بسیاری، پول‌های بسیاری برای ادبیات خرج میکنه و این هراسش از ساخته شدن انسان‌هایی که به فهم جمعی آدم‌ها رو نزدیک بکنن، چرا که میدونه رمان میتونه قطعیت ایدئولوژیک رو زیر سوال ببره، مختلش بکنه. ادبیات همواره فضایی برای مقاومت در برابر ساده سازی جهان بوده و واقعاً بحث امروز فقط بر سر کم شدن مخاطب نیست. مسئله روی اینه که ادراک انسان گویی میخواد کنترل بشه. حالا گاهی از طرف یک حکومت توتالیتر و گاهی در شکل‌های دیگه و با منافع مادی و یا منافع سیاسی و یا بحث‌های ایدئولوژیک ممکنه این اتفاق بیفته. اما تفاوت ایران و جهان در مورد همین مسئله، یعنی کم شدن مخاطب در رمان و شاید این ایده که حالا دیگه رمان ادبیات مخاطب زیادی نداره، خیلی جدی نیست، خب بین ما و سایر کشورهای دنیا یک تفاوت وجود داره. برای ما ایرانی ها که 47 سال در یک ساختار سرکوب و ممنوعیت، سانسور و همین اتفاقای تلخ که رخ داده داریم نگاه میکنیم، برای ما خیلی متفاوت بوده، چرا که همیشه این ادبیات زخمی و آسیب دیده بوده و به همون نسبت نیاز به ادبیات، نیاز به رمان بیشتر از سایر کشورها برای ما وجود داشته، چرا که در کشورهای دیگه که از یک آزادی بیان و آزادی‌های اجتماعی، آزادی‌های متعارف برخوردار هستن، کتاب و رمان عمر خودش رو داره به صورت عادی سپری میکنه
و فراز و فرودهای خودش رو داشته بنا به حالا ضرورت‌ها. حتی میتونیم مثال رو در کشورهای همسایه ایران هم بزنیم. یعنی خیلی مقایسه نخواهیم بکنیم خودمون رو با کشورهایی که از سطح رفاهی خوبی برخوردار هستن و یا از لحاظ سیاسی دموکراتیک هستن. مثلا در کشور ترکیه سانسور بر کتاب و ادبیات وجود نداره به اون شکلی که در ایران وجود داره و باید چند دور در چند به اصطلاح مسیر کتاب‌ها بازرسی بشن، نگاه بکنن و ردیابی بشن و اینها به این شکل مسلماً وجود نداره. و اون اتفاقی که برای ما مهمه اینه که ما احساس میکنیم گویی از یک رابطه فهم متقابل دور افتادیم، از یک همسویی و همراهی جمعی گویی دور شدیم، عقب موندیم. ما همچنان نیازمندیم که در مورد موضوعات مختلف با هم فکر بکنیم، برای اینکه ما به وجدان جمعی، به آگاهی جمعی، به ادراک جمعی احتیاج داریم، به حافظه جمعی احتیاج داریم. و رژیم‌های توتالیتر این رو نمیخواند. یعنی نمیخواند کسی مثل جمهوری اسلامی که یک حافظه جمعی وجود داشته باشه، یک وجدان جمعی وجود داشته باشه. وقتی یک مثلا فردی رو بلایی سرش میاره، سر یک قومی بلایی میاره، سر یک اقلیتی، گروهی یک اتفاقی رو برای اونها تحمیل میکنه، دلش نمیخواد دیگران به درد بیان. یعنی اون حالت طبیعی، اون ارتباط ارگانیکی که بین مردم یک جامعه وجود دارن رو نمیخواد اتفاق بیفته. و این همون جاییه که ادبیات میسته. یعنی ادبیات آدم‌ها رو نسبت به همدیگه حساس میکنه. مثلا نگاه کنین، شما زن رو میبینید، یک زن اصفهانی در یک محله‌ای که زندگی میکنه، در یک شرایطی میبینید. میخوام بگم که این مدل افراد، این مدل نگاه ها فقط اونهایی نیستن که اقلیت هایی که خیلی شناخته شدن. مثلا میگن مثلا مردم کرد، مردم عرب، مردم لر، سنی ها یا مثلا بهایی ها. فقط اون اقلیت هایی که شناخته شده و متعارف هستن رو کار نمیکنه. توی ادبیات، توی رمان همه آدم ها جای بروز دارن و ما رو متوجه یه صداهایی میکنن که اون صدا داره چه چیزی رو نمایش میده، چه چیزی رو داره بازگو میکنه. و وقتی که ما به سراغ ادبیات میریم و کتاب میخونیم، رمان میخونیم، این اتفاق، اون حافظه جمعی، اون وجدان جمعی ما، اون تکنولوژی فهم ما داره به اندازه نیازش ساخته میشه، داره دیده میشه. میتونیم حتی پرسش نسبت به اون متن ایجاد بکنیم، میتونیم اون متن رو زیر سوال ببریم، میتونیم از اون متن چیزهایی رو برداشت بکنیم و به ذهن و دریافت خودمون اضافه کنیم. و این اون جاییه که به نظر من خیلی مهم هست که بدون سانسور خوندن رو تجربه کنیم. در ادبیات ایران، در رمان بدون سانسور چاپ کردن رو روش وایسیم و تأکید بکنیم. من این رو دارم میبینم، میان و از این صحبت میکنن که دیگه ما رمان چاپ نمی کنیم، ادبیات ما دیگه چاپ نمی کنیم، کتاب‌های مهم چاپ میکنیم، کتاب‌های در مورد دین چاپ میکنیم، کتاب‌های در مورد تاریخ چاپ میکنیم، کتاب‌های دیگری مثلا در مورد موضوعات دیگه چاپ میکنیم که به دانش مردم گویی اضافه کنیم. اما مسئله‌ای که امروز ما باهاش مواجه هستیم فقط این دانش اضافه کردن، فهم اضافه کردن نیست. چرا که ما در دورانی به سر میبریم که منابع زیاد هستند، کتاب‌هایی که آموزش میدند، امکاناتی که آموزش میدن زیاد هستند. امروز با هوش مصنوعی خیلی راحت میشه از مقالات یا کتاب‌ها یا نوشته‌هایی که در جاهای دیگه هم نوشته شده، به زبان‌های دیگه هم نوشته شده استفاده کرد. خیلی راحت اون رو برای ما ترجمه کنه از زبان‌های مختلف و اون رو متوجه بشیم. اما کاری که ادبیات میکنه
دیگه اون نیست. کاری که یک نویسنده ایرانی، یک رمان نویس ایرانی انجام میده در فهمی که از جهان خودش داره، از جهان وطنی و میهنی خودش داره و اون رو میتونه با هموطنش، با همزبانش در میان بذاره و یک اتفاق تازه که توش سانسور وجود نداره رو رقم بزنه. این اون جاییه که توش تکنولوژی فهم اتفاق میفته. این اون جاییه که توش فهمیدن اتفاق میفته. بنابراین اون نکته‌ای که من در آغاز خواستم روش تأکید بکنم اینه که شاید رقابت خیلی زیاد باشه، شاید پلتفرم ها و امکانات بسیار زیادی وجود داشته باشه، منابع بسیار زیادی وجود داشته باشه که ما بتونیم در اونها خودمون رو غرق کنیم، از اونها استفاده کنیم، لذت ببریم، بیاموزیم، همه اینها. اما کاری که ادبیات فارسی معاصر بدون سانسور، بدون وابستگی به ایدئولوژی ها و نظام ها و باند ها و اینها داره تولید میشه، این چیزیه که بسیار مورد نیاز ایرانی امروزه، بسیار مورد نیاز ماست برای ساختن آگاهی جمعی، ادراک جمعی، ذهنیت جمعی و حتی وجدان جمعی که همه ما امروز در مسیر اون قرار داریم.